برنامه بامدادی رادیو صدای آمریکا همه روز با تازه‌ترین اخبار و گزارش‌ها تقدیم شما دوستان می‌شود. و ما شنوندگان و تماشاگران ارجمند رادیو تماشا، بدهی و بدهکاری در قوانین جمهوری اسلامی ایران چطور ارزیابی شده است و در منشورهای بین المللی حقوق بشری با آن چگونه مواجه می شوند؟ ماه‌منیر رحیمی از صدای آمریکا این موضوع را با شاهین صادق‌زاده میلانی، پژوهشگر در مرکز اسناد حقوق بشر ایران مستقر در آمریکا مطرح کرده است که اکنون بخش نخست آن تقدیم می شود و بخش های بعدی چهارشنبه های آینده به وقت ایران پخش خواهد شد. آقای صادق زاده میلانی گرامی، بسیار ممنون از اینکه دعوت صدای آمریکا رو پذیرفتیم با ما صحبت میکنین راجع به حقوق بشر و شاید یک بخشی که مورد غفلت قرار گرفته تا یه اندازه ای البته در رسانه ها، بخش حقوق کسانی هست که به سبب بدهی هاشون، حالا این نداشتن ها دلایل مختلف میتونه داشته باشه، اما به سبب بدهی هاشون به زندان افتادن. در این مورد شما تأمل و تحقیق کردین، بفرمایید نتایج کارتون رو لطفا برای ما و بیننده ها و شنونده هامون. با عرض سلام خدمت شما خانم رحیمی و همه بینندگان شنوندگان عزیز. ببینید، ما یک معضلی داریم در کشورمون و اون هم اینه که افرادی که دارای بدهکاری مالی هستن میتونن به زندان بیفتن و این در نقض صریح ماده 11 میثاق بین‌المللی حقوق مدنی و سیاسی که این ماده میگه که کسی رو نمیتوان به علت ناتوانی در ایفای تعهدات مالی قراردادی خود زندانی نمود. یعنی این بسیار روشن و صریح و شفاف. خب حالا بذارید من فقط چند تا آمار برای شما بخونم از وضعی که هست در کشورم. ببینید، در 15 تیر امسال رئیس کل دادگستری استان تهران گفت 3% زندانیان کل کشور به خاطر جرائم مالی غیر عمد در زندان هستند و این تازه الان خوب شده، قبلا 10% بوده. 3% از زندانیان. در 10 مرداد همین امسال معاون ستاد دیگه کشور گفت 7800 زندانی به علت جرائم غیر عمد در زندان هستند. از این تعداد 2000 نفرشون به خاطر مهریه در زندان هستند. و یک چیزی براتون بخونم که بگم که شاید خود حتی خنده‌دار هست در واقع، ولی به نظر من لازمه گفته بشه و این هم باز نقل قول هست از معاون مدیر عامل ستاد دیگه کشور در سال 1990 که چیزهایی که افراد در خاطرش به زندان میفتن از جمله مهریه‌های نامعقول هست. و ببینید، مثلا ایشون گفتن که آدم باورش نمیشه، ولی یک فردی به خاطر اینکه در مهریه‌اش گفته که مهریه مثلا همسرش بوده 1 تن پول پیاز، متوجه هستید؟ پودر پیاز؟ بله، پودر پیاز، 1 تن پودر پیاز. یکی دیگه مهریه‌اش بوده 15 کیلو بال مگس. خب یعنی در موقع ازدواج حالا بخواد با شوخی یا یه چیزی به هر حال با همچه قرار میذارن که مهریه باشه 15 کیلو بال مگس و حالا دعواشون میشه میخوان جدا بشن و داماد خب نمیتونه 15 کیلو بال مگس تهیه کنه، برای اینکه من حد میزنم برای تهیه اینقدر مقدار بال مگس شما باید شاید میلیون ها مگس رو بکشید، بالاشون رو بکنید 15 کیلو بال مگس تهیه کنید. یکی دیگه به خاطر 20 آهوی وحشی، مهره خانمش 20 آهوی وحشی بوده. یکی مثلا دندونش بوده، دندون مرد، یعنی بعد در هنگام مطالبه دندون بعد مثلا دندونش رو میداده. خب ببینید، این وقتی افراد به خاطر همچین مواردی میفتن زندان، حالا خب اینا استثناءات، بیشترش مثلا مهریه‌های عادیه و خب این یه موضوعیه که بسیار قامزه. این صدای آمریکا در واشنگتن است.